سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون هر جا که هستید خوب باشه. در ادامه ویدیوهایی که میخوایم قبل از نوروز برای شما بگیریم اومدیم به میدون ولیعصر، یکی از معروفترین و شلوغ‌ترین مناطق مرکزی تهران و میخوایم حال و هوای قبل از عید این منطقه رو ببینیم. امشب هم که دارم این ویدیو رو میگیرم دوشنبه 6 مارچ و ساعت تقریبا نزدیک به 7 شبه. ما میخوایم بریم به ضلع شمالی میدون ولیعصر و خیابون ولیعصر رو بریم به سمت شمال و تقریبا اگه بتونیم تا خیابون زرتشت میریم. یه توضیح هم بدم برای مخاطبای خارجیمون که دقیقاً 2 هفته دیگه عید نوروزه. عید نوروز هم یعنی سال جدید ایرانی ها. عید نوروز یکی از قدیمی ترین جشن های ایرانی ها هستش که دقیقاً هم همزمان میشه با آغاز فصل بهار و سال جدید ایرانی. به همین دلیل خیلی از مردم برای عید خودشون آماده میکنن، لباس ها و لوازم جدید میخرن و برای همین خیلی از خیابون ها و مراکز خرید اینجوری شلوغه. فکر کنم بشنوین صدای سرود ایران رو. یه مراسمی داره اینجا برگزار میشه که دارن الان سرود ایران رو اجرا میکنن. فقط امیدوارم که ویدیو کپی رایت نخوره.
بیا باسلود. راجع بقیه من کلی که بفرما امضای عالی آوردم بفرما. این منطقه خیلی دسترسی خوبی به مناطق دیگه تهران داره و خیلی راحت میتونید به اینجا بیاین. میتونید از اتوبوس و مترو، تاکسی تا دلتون بخواد استفاده کنید. نزدیکترین ایستگاه مترو هم دقیقاً ایستگاه میدون ولیعصر که میتونید از قطار پیاده بشین و دقیقاً به خود میدون ولیعصر برسید. اگه خواستید نزدیک به اینجا حالا هتلی رو رزرو کنید، میتونید از این هتل آرامیس یا هتل ولیعصر که نزدیک به اینجا هستش، یا اگر هتل 5 ستاره خواستید توی بولوار کشاورز، هتل 5 ستاره بین‌المللی اسفیناس که فوق‌العاده است، استفاده کنید.
320 خانم سایز قیمت چند تا لباس هم بهتون بگم، همه این لباس ها حراج شده. 150,000 تومن، 165,000 تومن، 195,000 تومن هم داره که تقریبا به دلار 50,000 تومن بخوایم حساب کنیم میشه 3-4 دلار تقریبا. اینجایی هم که الان ما رسیدیم خیابون زرتشت تقاطع خیابون ولی است. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو تا آخر نگاه کردین. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. نظرتون چیه راجع به این ویدئویی که قبل از عید میگیریم؟ امیدواریم که دوست داشته باشید. حتما نظرتون رو به ما درباره این ویدیو تو قسمت کامنت ها بگین. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت میکنیم. مواظب خودتونم باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.